الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جز 11 بازم حیله های مکارانه منافقین در مقابل بیرون شدن در راه خدا. به رسول الله صلی الله علیه و سلم به اشکال مختلف عذر پیش می کردن و عذرهایشون همه اشتباه بودن. گاهی می گفتن لا تنفروا فی الحر، خیلی گرمی است نرید. گاهی می گفتن که ان بیوتنا عوره، در خونه ها کسی نیست، بچه هامون تنها موندن. و ما هی بعوره یریدون الا فرارا، دروغ میگن، اینا فرار میخوان بکنن. گاهی می گفتن که لو نعلم قتالا لاتبعناکم، اگر ما میدونستیم که این راه شما حق است، درست است، ما اتباع میکردیم. خب الله جل شانه قبلا ذکر کرده بودیم که فرمود الله جل شانه ولو ارادوا الخروج لعدوا له عدة، اینا آمادگی میکردن اگر میرفتن، ولی دروغ میگن، مکر و بهانه میکنن و بعد افتخار میکردن. امروز هم وقتی مسلمانان رو میخوان فریب بدن، بعد افتخار میکنن، غرور میکنن که ما این کارو کردیم. حتی در گرفت و اخذ و گرفتمون در بازارها، وقتی مسلمان به مسلمان بازی میدهد، بعد افتخار میکند که این قد زدم ازش، مالشو زدم یا زندگیش رو خراب کردم. این عادات منافقانه، در حالی که مؤمن وقتی خوبی بکند، یعنی حتی عذر شرعی هم پیش بکند. وقتی مؤمنان عذر یک اشتباهی میشد یا مثلا عذری پیش میکردن شرعی هم بود و بعد خجالت هم بودن، نادم هم بودن، گریه هم میکردن، استغفار هم میکردن، اعمال خوب را انجام میدن و بعد استغفار هم میکنن. و بعد خداوند متعال اینجا ذکر دو تا مسجد رو، یک مسجدی که اسس علی التقوى من اول یوم حق ان تقوم فیه، اون را ذکر کرد، و مسجد دیگر که در مدینه منوره بیرون از مدینه اینا یک تعمیر رو ساختن به اسم مسجد ضرار برش خداوند متعال میگوید که به خاطر مشوره های منافقانه خودشون و حیله های خودشون بعد از پیغمبر تقاضا کردند که شما بیاین به این مسجد. رسول الله صلی الله علیه و فرمود وقتی من به غزوه تبوک رفتم برمیگشتم میام، اومد و خداوند متعال اون رو آگاه کرد و بعد صحابه رو نگذاشت، خودش هم نرفت و 2 نفر از صحابه رو فرستاد و بنیاد رو منهدم کرد. در مسجدی که رسول الله صلی الله علیه و ساخت، در اینا انسانهایی بودن، رجال یحبون ان یتطهروا والله یحب المطهرین. اینا خیلی پاک بودن، شسته رفته بودن، از داخل و از بیرون پاک بودن. و یکی از خوبی‌هایشون این بود که اینا در اون موقع وقتی حتی به بیت الخلا می رفتن یا مثلا استنجا می کردن برای طهارتشون، اینها با کلوخ، با خاک و همچنان با آب خودشون رو صاف می کردن و پاک می کردن. مثل که امروز مثلا کلینکس رو ما با آب استعمال میکنیم دیگه. این یک پاکی بوده که خداوند متعال این رو دوست داشت و امروز هم الله جل شانه این پاکی رو و تا روز قیامت از مسلمانان دوست دارد که مسلمانان پاک باشن و خوب باشن. و بعد از اون خداوند متعال به خاطر اینکه مؤمن همیشه با متقی باشد و پرهیزگار باشد، الله جل شانه خیر و تقدیم کرده یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و کونوا مع الصادقین، با صادقین و مؤمنان و متقیان باشید که زبانشون با قلبشون یکی است، ظاهر و باطن یکی هستند و اینها درویی ندارن، دو چشمی ندارن، همیشه با صداقت و با اخلاص و با ایمانداری جلو میرن. و در آخرم خداوند متعال به رسول اکرم صلی الله علیه و آله یک نسخه خیلی زیبایی را نشان داده است که در زمان سختی و تکلیف حسبی الله لا اله الا هو علیه توکلت و هو رب العرش العظیم این را بخوان. هر انسانی این را 7 بار روزانه صبحگاه بخواند، ان شاء الله تمام روز مشکلات رو نمیبیند و مشکلات اون رو خداوند متعال حل میکند. سوره یونس اینجا شروع می شود. سوره یونس چون مکی است، اینجا خداوند متعال توحید و آخرت و رسالت رو بیان می کند، مثل که همیشه در سوره های مکی چنین ذکر می شود و خاصتا قصه قوم یونس علیه السلام اینجا اومده است، به خاطر این اسم این سورت را سورت یونس گذاشته است. ذکر تخلیق به خاطر ثبوت توحید ربوبیت و الوهیت که الله کی است و چقدر قدرت دارد. ان ربکم الله الذی خلق السماوات والارض، پیدایش زمین و آسمان و سیارها و ستارها و شمس و قمر، سرا، ثریا، خلا، فضا، دریاها، زمین، ذره، ذرات و تا فضاها، از خلا و ناری و نوری و خلا و فضا، اینا همه تخلیقش را خداوند متعال کرده. و بعد الله جل شانه می فرماید هو الذی، اون ذاتی که جعل الشمس ضیاء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنین والحساب ذلكم الله ربكم. این رب شماست، این خدای شماست، این را عبادت بکنید و این را بندگی بکنید و الله را از خود راضی بکنید. و بعد متصل خداوند متعال رد معبودان باطله را
و همچنان جواب مشرکین را که اینا همیشه یک سوالات خرافاتی میکردن، چرا کتاب دیگری نمیاد بدون از قرآن دیگری نازل کن، چرا پیغمبر دیگری به جای تو، چرا فرشته نمیاد، و سوالات بیجا میکردن و برای بت‌ها هم اختیار بده، اینها هم باید راضی کرد و خدا را هم باید راضی کرد. و خداوند متعال فرمود که بگو برای اینها که من یرزقکم من السماء والارض، کی برای شما رزق میکنه میدهد در زمین و آسمان، چشمها گوشهای شما رو کی ساخته است، و همچنان من یخرج الحی من المیت و من یخرج المیت من الحی، مرده را زنده و زنده را از مرده کی پیدا میکنه. اینا همه رو خداوند متعال برای اینها میفرماید که شما اگر این را قبول ندارید فاتو بسورة من مثله، شما یک صورتی رو دیگر از قرآن درست بکنید بیارید. در جز اول من خدا این براش گفته بود که شهدای خود را بخواهید و اونایی که با شما هستن اونا را بخواهید بیارید یک صورت رو از قرآن درست بکنید. نمیتونید شما هیچ وقت این کار رو نمیتونید. این اعلان من است. و بعدم دوباره هم این رو میگفتن که متى هذا الوعد، این روز قیامت کی میاد. الله فرمود که بگو برای اینها که لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا، من خودم ملکیت و اختیار آخرت رو ندارم و نه موت و نه حیات و نه چیزی دیگر رو دارم. من یک پیغمبر مبعوث از طرف خدا، اونی که الله میگوید اون را من میگویم. چرا شما من رو چیزایی رو میپرسید که به دردتون نمیخورد؟ ها اگر موت آمد اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، اگر موت اومد اون را شما فکر نکنید، حتما شما رو میگیرد و شما رو از بین میبرد و هیچ قدرتی نیست که اون را باز دارد. نپرسید این چیزها رو، خود را آماده کنید. خود را آماده کنید برای موت، برای روز حساب خود را آماده کنید و خود را بازی ندهید. بعد از اون خداوند متعال داستان قوم نوح را با قومش که چقدر زجر کشید، 950 سال و ما آمن معه الا قلیل، یعنی خیلی کم تعدادی اونا ایمان آوردن، خیلی با زجر با تکلیف زندگی خود را گذروند با قومش. و بعد از اون خداوند متعال ذکر قوم یونس را میکند، قوم موسی علیه السلام را، و همچنان هارون با موسی علیه السلام و با فرعون که چقدر نظیر ظلم و آزار و اذیت فرعون بودن و این دعوای خدایی کرد و دعوای الوهیت کرد و دعوای ربوبیت کرد. انا ربکم الاعلی، در حالی که همه شان و شوکت از فرعون بوده، قدرت از فرعون بوده، ولی خار و ذلیلم فرعون شد و خدا خرابش کرد. و اون زمانی که غرق میشد اونجا صدا کرد که من حالا ایمان آوردم، آمنت برب موسی و هارون. الله فرمود حالا ایمان آوردی، الان وقد عصیت قبل و کنت من المفسدین، قبلا از مفسدین بودی و حالا میخوایی که من توبه کردم. نه، این موقع توبه قبول نمیشه. زمانی که موت فرا برسد توبه قبول شدنی نیست. فالیوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیه، حالا نگهت میدارم، برت میگردونم تا جسمت تا روز قیامت باشد، مردم ببیند که این عبرت باشد. النار یعرضون علیها غدوا و عشیا، در حالی که روحت در عذاب خداوند متعال است و روز قیامت و یوم القیامت یردون الی اشد العذاب، در سختترین عذاب خدا این رو گرفتار خواهد کرد. و قوم یونس وقتی اینها ایمان آوردن، ایمان نمی آوردن، قوم یونس علیه السلام از اونجا رفت، وقتی آثار عذاب رو دیدن اینها ایمان آوردن و برگشتن به سوی خدا. خدا اینها رو توبهشون رو قبول کرد، به خاطر اینکه موتشون نرسیده بود، آثار عذاب رو دیده توبه کردن. فرق اینا با اونها خیلی زیاد است. ضابطه ای رو الله جل شانه بیان میکند که ای انسان ها، قد جاءکم یا ایها الناس قد جاءکم الحق من ربکم، این حق براتون اومده است، قرآن است، پیغمبر است، اهل دعوت هستن، اهل دین هستن، براتون اومدن، براتون دعوت و رسالت رو رسوندن. فمن اهتدى فانما یهتدی لنفسه، کسی که هدایت میشود برای خودش. من تزکى فانما تزکى لنفسه و من شکر فانما یشکر لنفسه، شکر را اختیار میکند برای خودش را از عذاب ابدی نجات میدهد. و برای دعات و برای پیغمبر خدا صلی الله علیه و این تسلیت است که شما صبر و تحمل بکنید، اتباع وحی را بکنید و همچنان مؤمنان اتباع وحی را بکنند، اتباع قرآن را بکنند و همه چیز را برای خدا واگذار بکند و ثابت قدم باشند. و ان شاء الله که الله حق را غالب و باطل را مغلوب میکند. و خداوند متعال به ما توفیق عمل و ایستادگی بر حق را نصیب بفرماید و خداوند متعال از زندگی فضول و زندگی مکر و حیله ها ما رو نجات داده، به زندگی حق پیوسته بگرداند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.